باورت نمیشه که یک نون رو بدون ورز دادن بشه انقدر خوشمزه، نرم و پنبه‌ای آماده کرد. سلام به خوشمزه پزای کانال با آشپزخونه کیمیا، خیلی خوش اومدین. یه نون بی دردسر آوردم براتون که مطمئنم اگر امتحانش کنید عاشقش میشید. بریم که با هم درستش کنیم. یک قاشق غذاخوری خمیرمایه خشک فوری، یک قاشق غذاخوری شکر و نصف لیوان شیر گرم رو با هم مخلوط میکنیم در حدی که خمیرمایه‌مون یه مقدار داخل شیر حل بشه کافیه و حتما هم شیرتون ولرم باشه. شیر اگر سرد باشه یا اگر خیلی داغ باشه و شما انگشتون رو که داخل شیر میزنید بسوزه، خمیرمایه شما میمیره و فعال نمیشه. بعد از اینکه یه مقدار هم زدیم، درب ظرف رو میبندیم و ظرفمون رو یک جای گرمی قرار میدیم حدود 10 دقیقه تا کامل خمیرمایه فعال بشه. 1.5 لیوان آرد رو به همراه 1.5 عدد تخم مرغ داخل ظرف میریزیم. اگر دوست داشته باشید میتونید موادتون رو 2 برابر کنید، یعنی از 3 لیوان آرد و 3 عدد تخم مرغ استفاده کنید. اما من مواد رو نصف کردم. یه دونه تخم مرغ استفاده کردم به همراه 1 عدد تخم بلدرچین. بعد مواد رو یه مقدار با هم مخلوط میکنم و بعد از اینکه تخم مرغ و آرد رو یه مقدار هم زدم، خمیرمایه‌مون که فعال شده به موادمون اضافه میکنیم. ببینید خمیرمایه من کاملا عمل اومده و خوب پف کرده. اگر خمیرمایه‌تون عمل نیاد، بافت نون شما اون بافت دلخواهتون نخواهد بود. به هیچ عنوان خمیرمایه شما نباید تاریخ گذشته باشه و حتما از فروشگاه‌های معتبر خریداری کنید. یه مقدار مواد رو هم میزنیم. 1/4 لیوان روغن مایه و 10 قاشق غذاخوری شکر رو هم من میریزم و هم میزنم. دوستان، من فراموش کردم بگم که داخل آرد یه پینچ نمک هم اضافه کرده بودم و من آرد رو یک بار الک کردم. اگر دوست داشتید میتونید داخل این نون از یه مقدار خیلی کم، حدود 1/4 قاشق چایخوری زردچوبه هم استفاده کنید و به مقدار دلخواه از پودر زنجبیل هم برای خوش طعم و خوش عطر شدن این نون هم میتونید استفاده کنید. مواد رو با هم میزنیم. ببینید به هیچ عنوان خمیر ما یه خمیر منسجم و لطیفی نیستش. خمیر کاملا شل و چسبنده است. ببینید به این شکل در میاد. من روی خمیر رو میپوشونم، داخل محیط آشپزخونه بهش استراحت میدم. بهتره که جایی که میذارید سرد نباشه تا حجم خمیرم یه مقدار بیشتر بشه. حدوداً 1.5 تا 2 برابر که شد کافیه و میریم برای ادامه کار. خب روی خمیر رو میپوشونم و برای من حدوداً 40 دقیقه زمان برد تا خمیر یه مقدار حجیم شد. با لیسک خمیر رو جمع میکنیم و اون رو داخل ظرف یا قالب دلخواهتون بریزید. ببینید من از تابه پیرکس استفاده کردم. کف تابه و دیواره ها رو یه مقدار با کره چرب کردم. اگر شما قالب سیلیکونی نسوز داشتید میتونید از قالب های سیلیکونی استفاده کنید و هر طور که دوست داشته باشید به صورت تک نفره یا به صورت ظرفی میتونید این نون ها رو آماده کنید. بعد از اینکه خمیر رو ریختیم داخل ظرف، روی خمیر رو بپوشونید، یه 10 دقیقه بهش استراحت بدید و بعد روی خمیرتون رو با زرده تخم مرغ، یه مقدار وانیل و کمی زعفران میتونید رومال کنید. بعد از اینکه رومال کردید، روی اون رو با مغز گردو، مغز بادام و هر چیزی که دوست داشتید میتونید تزیین کنید و بعد بذارید داخل فری که از قبل خوب گرم کردید. ببینید دوستان، بعضی از فرها وقتی که یک رو به حالت پیشگرمایش دارن خوب داغ میشن و بعضی از فرها نیاز هستش که نیم ساعت روشن باشن تا خوب داغ بشن. دیگه قلق فر دست خودتون هست. من روی مواد رو با پودر گردو تزیین میکنم و میذارم داخل فر رو با دمای 180 درجه تنظیم کردم و به مدت 15 تا 20 دقیقه زمان میدم تا نونم بپزه. ممکنه که برای شما زمانش یه مقدار کمتر و یا حتی بیشتر بشه. روی نوناتون که سطحش رنگ گرفت کافیه. اگر دیدید که
نون شما پخته اما روی اون هنوز رنگ نگرفته، یه مقدار میتونید گریل بالا رو حدود چند ثانیه روشن کنید تا روی نون شما هم رنگ بگیره. بهتره که اجازه بدید نون کاملا سرد بشه و بعد برش بدید یا از داخل قالب جدا کنید. یه نکته دیگه برای پخت این نون این هستش که شما بعد از 20 دقیقه نونتون رو چک کنید با یه خلال چوبی. اگر که موادتون به خلال چوبی نچسبید نشون دهنده پخت کامل هست و میتونید از داخل فر خارج کنید. به شدت پیشنهاد میکنم که دیدن این ویدیوها رو هم از دست ندید که مطمئنم اگر امتحان کنید این خوشمزه های فوق العاده رو عاشقشون میشید. از اینکه تا انتها با من همراه بودید سپاسگزارم. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.